دوستا و قمایگل سلام. دیروز کست میخواندم یک پیج رکسته ما میخوایم کست اول بایر نزدیک کست شما بینگنین که مطلب پیج از MIT اسکول MIT است. MIT School of Engineering است. منی از کست یک دنه سوال است. دیگه منی سوالم کست ما میخوایم کست شما نشو بدم نزدیک کیمره کست شما بینگنین اول سوال رکسته. سوال است که مطلب ما چطور دمنه MIT کست داخله بگیرم، مطلب چطور ما داخله ما شونه بلکه نه که مطلب داخله بگیرم، مطلب چطور شونه که مطلب ما کامیاب شون. منی زی چرکی خودم چون خبر استن که منی این یک از کامیاب ترین انجینیرینگ اسکول امریکا است. باز امز خاطر کست برای زی کست یک گلوب بچای سیتا نه صرف از منی خود امریکا نه صرف بچای سیتا بچای ټیلنټډ والا بلکه از پوره دنیا از پوره سر دنیا کست برای زی اپلای نه. خب مطلب این کست ما میخواندم بازی منی زی کسته امو دایرکتر ادمیشن از نه کسته امو که ما داخله که میدم دایرکتر ازو نامی میت مگین کسته او کسته جواب زیر میدم. مطلب شما رفته گوگل کنین نه خودون شما هم کسته پیدا میتونین. شما هر اسکول رو که شما بورین منی زو کسته شما اونا ضروری یک تا پیج کسته داره که مطلب منی زو میگه آسک ساینتیست. مطلب شما سوال اگر دارین شما زگو ساینتیست پرسان که منی زو بچای ریزه است یگو ایک وابای بعض اوقات عام آدم است. مطلب اینترستید گو چیز د زین چسته بزنا کسته سوال نه. مطلب آسک بایولوژیست آسک ان انجینیر مزواله کسته سوال دارن صفحه دارن دیگه یه مزواله کسته یک لوک پیج دارن دیگه. مطلب ما این سوال کسته چر انتخاب کردم از خاطر زی ما انتخاب نکردم که مطلب ما بگم یار شما چطور باین منی زی اسکول کسته داخله بگیرین. چرا که ما خبر استم آدینس از ما مردمایی که مطلب این چی کسته گوش منه اونا از مختلف بکگراند ما مطلب ما یه گوتیم انترستینگ والا کسته توغم منم که مطلب مردما از کدام ملکات توغونه کدام جندر شی چیز است ایج کدام ایج گروپ کسته توغونه. بس امروز خاطر میگم زیادتر کسته منی زی نوجوانایی که توغمونه بس زیادتر مردما کسته از کویتا از استرالیا است از یوروپ نورت امریکا هم کسته است منیشی. مطلب از افغانستان از ایران که مطلب یک کلان حصی آذرسته اون نیست و او جیشم معلوم داره که مطلب ما آذرگیر در لهجه کویتگی والا گپ میزنم منی زو کسته انگلیسی زیاد قیلا منم باز دوستا کسته خوش نمایه زیالا کسته اونا دیگه مزو مگه تو صاف فارسی کسته گپ ده. بهرحال از موضوع کسته پس نموری. خب این سوال را کسته چرا انتخاب کردم؟ سوال را ما از خاطر از انتخاب نکردم که مطلب ما شما رو گم شما چطور در MIT کسته داخله گرفته میتونین بلکه منی ازی کسته یک چند پوینت را کسته یادم موگه که مطلب موگه مو کدام مطلب مو چی رنگ استودنت ها رسل مو کسته میخوای توخ کنی دیگه او جواب از نکسته اصل او چیز است که ما همین قصد که ویدیو جورم مطلب در نام فکر و نظر مقصد از ما اینو بود که مطلب ما اینوی چیز رو ما میخواستم بگم شاید ما کسته در زبانی از خود خود سمجاو کردن نتونستم و از او کدام اهم گبی است که در منی انگلیسی یک مثال است مگه don't tell show نه کسته مطلب کسته نگی بلکه نشان بدی. چرا که گفتن کسته نه وقتی که تو موگی مردم از زیاد چی مورد دیگه نالمستن ما خود ما یک گلو گواهی که یک گلو ویدیو گفتم یال 200 چند ویدیو است یک گلو گواهی که گفتم خود ما زیاد مرفته دیگه ما چیز توقع کنم که اونایی که گوش من اونا کسته چطور خالی گوش کنه بس اونا کسته دزین چم بوم نه مطلب توقع این نیست که مطلب گواهی که تو میگی از منی 100% کسته 95% کسته دیسپیر میشه یعنی زیاد مردم مطلب اگر 5% چم میگیرم بسیار کتا کامیابیه کتا گاو است برای از ما 5% بسیار کلان کامیابی است. خب به هر حال دیگه مطلب منی زی وقتی که ما میخوانم مطلب ما میخوانم جواب از نرکسته لیکن پیش از او کسته ما قبر اصل اهمیتی جواب از نرکسته میخوایم بگم او است که کجا ناکامی از ماست. چرا که مو میشنی خالی موگی مو مطلب اون ماحول رو جور کردن نمیتونه و ماحول که مطلب ضرورت است که بیسایدی خودی تعلیم خودی اسکیلز که تو میگیری خود ازو حساب که هنر که تو حاصل منی بغیر ازو کست یک چیزی دیگه که ازو قدم اهم است اور کست هم مود پالوش کست ددن میتنی کست از خاطر ازو که مو ماحول جور نمیتنی
دیگه خو اینال کس بیل که ما مطلب اول بخوانم از بعد که ما برای شما کم کوشش کنم و تشریح کنم که مطلب ما میخوایم چیز بگم. خب بزمانیزی که مگه که دیگه نه صرف که تو زرد زی داره که مطلب تو یک ریگورس مطلب یک دانه خوب مضبوط که نمبر داشته باشین ترانسکریپت نام دیگه مثلا مو گرید مرید تو یا فرض مثال مو دیگری تو که همو خوب مضبوط باشه، یعنی خوب نمبر ها گرفته باشه، در زبان از ریگیز بوم خوب پوزیشن ها که گرفته باشه، خوب نمبر ها که گرفته باشه، یا اکادمیک پریپریشن که خوب بسیار امپورتنت است. مطلب یه خو یک امپورتنت است، لیکن از یوری بچه خود ده حسابی هزارها کسته اپلای نوای حسابی هزارها کسته هی ریجکت هم کسته موشه. لیکن او چیز خوی بچه که تمامیش مای خود تمامیش تمزولی است کسته خوب نمبر ها والا کسته بچه مای خوب اسکولا کسته مای، لیکن از او که ده اهم کسته اومگه، لیکن مگه مو کسته برای او طرفی او طالب علما کسته مو توغمنی که اونا کسته منی سه چیز از مو کسته اضافه کنه. یه خو لازمیه که مثلا تو که میخوای بریزی داخل بایی تو خو مطلب خوب نمبر داشته باشه، نمبرات خوب باشه مطلب ترو آوت کسته. لیکن علاوه از او چیزی که نام میخوای مگه مو کوتر سپشت طالب علم میخوای تو منی که اونا کسته منی سه چیز از مو کسته اضافه کنه. اول کسته دبلی میشن از مو کسته نه مطلب یونیورسیتی خو مطلب انجینیرینگ یونیورسیتی و زو کسته برای صوت یک میشن داره دیگه، یک مقصد داره برای صوت کسته، یک منزل برای صوت تعیین کرده دیگه. مگه قد از مقصد از مو قد از منزل که مطلب مو برای مقصدی خود انزی یونیورسیتی است مطلب تو منی زو اضافه کنی، نه مگه تو مطلب مطابق میشن شنه مگه تو منی زو کسته چیکار کنی، منی زو کسته اضافه کنی. علاوه از مگه منی کلچر از مو کسته یعنی منی ثقافت از مو کسته اضافه کنی. دیگه ما مطلب یک دروازه برای از مو کسته واز میشه دوباره کلچر ازرگی کسته زیاد ویدیو جور کدام و بحث مباحث میشه نرمالی دزید تما کسته بزو بحثا کسته کم است دیگه. اون منی کلچر از مو کسته اضافه کنه باید کسته و سیمنه چیز مگه برای چیز اضافه کنه مگه منی کمیونیتی از مو کسته اضافه کنه. خب تو منی سه چیز، یک مگه برای منزل که تو تعیین کردی برای منزل از مو تو اضافه کنی، یعنی منزل از مو تو پیش ببری از او قدم از اینکه مطلب مو برای تعیین که تو از او قدم ور یک قدم تر پیش ببری. مو دوم کسته منی کلچر از مو کسته و سیم کسته منی کمیونیتی از مو او چخو کمیونیتی از ناچیرنگه کمیونیتی دیگه ناخ مطلب یک کمیونیتی انجینیر دیگه مطلب ناس خود یک چیز داره نه دیگه ناس خود یک مقصد داره. خو این البزو کسته ور کم تشریح نه مطلب مگه برای از مو کسته بسیاری اهم است که او استودنت هایی که مایه که مطلب کمیونیتی از موره که میخواه جوین کنه یا دمانی زو کسته شامل شونه اونا کسته خودون خوره در زبانی دیدیکیت کرده باشه. یعنی ما میخوایم فارسی لفظ زو در ذهن از ما بودیم مطلب ما کسته سلیب کرده ذهن از ما کسته، یعنی تو خود خوره بریزی چیز بگم دیگه وقف کنی. ما لفظ از پشت لفظی وقف کسته درام گشتن، یعنی اونا کسته خود خور بریزی کسته وقف کنه که اونا کسته میخواه ساینس و تکنولوژی رو کسته برای چیز کنه استعمال کنه که است اونا برای اوتر حل اوتر برای سپوشتی اوتر حل بگشته. مطلب اونا کسته ساینس تکنولوژی صرف یاد نگره بلکه اونا کسته مقصد از نایی باشه که اونا خودون وقف کنه که می چیزار که مو یاد گرفته مو از بریزی کسته مو حل پیدا نه برای مسائلی که دنیا رو کسته بهتر منه. اصل یعنی چیز کسته بسیار برای اسم کسته اهم بود و ما گفتم جواب زیر کسته ما بیدم که تو خو مطلب ایتا نیست که مثلا اونا کسته صرف برای نمبرز میگشته نه. اصلا مو چرکی نظام تعلیم از مو کسته اونجا فوکس کنمویه نه که مطلب تو کی خوب نمبر ها بگیره خوب نمبر ها بگیره. اصل او ایسه شخصیتی که تو میخوای برای زو کسته ور جورش نه شخصیت چی که مثلا منی زین از او یک چیز است نه که مطلب یار ما یک آدم هستم که در دیست از ما یک علم که ما امی علم ره یا هنری که در پیش از ما امیر کسته گرد از ما پر از مسائل دیگه. ما از منی یک دونه دو دونه مسلک است انتخاب منو ما د زوری ساینس و د تکنولوژی کوشش نو می مسائل را کسته حل کنم. اصل اونو اسپریت کسته اونو جذبه اونو که پارتی شخصیت از ناکه میشه اونو ترات مارک کسته نه تو بازم خاطر تو کو بازونای که باز ما منیزی کسته خاص طور پر مو ای کوابای که ایشین نسل است نه مثلا می کسته از چین ژاپن و ویتنام و کوریا و غیره کسته از منیز ناسته دیگه تو خونا کسته هوشیاری از نه چیز است که اونا اولتای خور از ریزگی خبرن که مطلب ما میخوایم منیزی از یعنی یونیورسیتی اونار بیرم داخل دلجی کنم
خوینی تر شرایط داره. بس برای شرایط شکسته اونا چیکار نکی از ریزگی شکسته بریزنا ریزه گول کسته جورنه ریزه چرا که اونا ریزه دیگه بچه اولاد دختر بچه ریزه خسرش خلاص نمیشه دیگه بریزنا کسته ریزه پراجکتا جورنه و قد زنا مددنا هلپ کنه بس اونا کسته چیکار میشه که اوور تایم اونا مفهمه کانفیدنس نه مطلب که ریزه گول که برش میدی و ریزه گول که امید نه قد تو شر مدد نی وزو شر تو چیکار منی تو درو کسته اورا این موقع میدی که او کسته کامیاب شنه مثلا کسته وزو مغیار ما کامیاب آدم دیگه توخ ما این اچیومنت دارم نیر دارم میتونی که مثلا کسته از مو چیکار میشه از مو کسته خالی گریدزار کسته داره مطلب ما گرید گرفتم پس ما دونه کپ گرفتم دو دونه کپ گرفتم سه دونه کپ گرفتم یک مدال انج گرفتم دیگه مدال انج گرفتم مو خالی کسته زولا کسته سوچ اینا زولا نه اینا بریزو کسته یک دونه پورتفولیو کسته بلکه تر جور منده دزی سنس کسته جور نه که مثلا کسته یک دونه ریزه روبات کسته فر مثال کسته جور کردن یک دونه ریزه انجن جور کردن مثال بدم ما خالی یک گب مزمیخ کټه گبای لیکن سو کدم تو ساده گبا کسته جور نه بعض اوقات اینا بریزی که بچه خور داخله بده خودون چی فر مثال کسته دگو کټه شار مشنونار پال کدون دمنی کوای چیزا کسته بال کدم اوبره ازی تبت کسته منی ریزه دیهاتا کسته اون جگه کسته برای مردما کسته مو انزی جور کدی مطلب اینی دیهات کسته اینی مسئله داشت مو بریزی اینی کدی اینی مسئله ش حل کدی اینی جگه کسته این تر مسئله داشت مو اینی مسئله زور کسته حل کدی تو مطلب اونا کسته از منی مگتوخ نه صرف مو کسته ریزه چیزا کسته جور بلکه منی ریل ورلد کسته یعنی منی یک دنیای حقیقی هم کسته منی زو یک اصل مسائل را کسته مونیش حل دیگه تو مسئله یک شهر خود نمیتونی حل کنی لیکن تو موری تن دور افتاده جگر کسته یدن ریزه دیهات کسته فر مثال کسته منیش یک داخانه است تو بریزو کسته میتونی یکو مسئله زور کسته تو حل کنی دیگه تو کونا مثلا کسته ریزه کسته کامیابی کسته برای ولایت کسته جورن بزمنار کسته ویدیوش میگیرن ریکاردش میگیرن بزمنار کسته ولکاین صبح منی स्टेटमेंट कस्ता मतलब कस्ता मैंने स्टडी ऑब्जेक्टिव हो चीज़ें कस्ता माइन तरकदम तंजीद उम्र इन तरकदम वज़ु खामखा दिखा उनार मुतासिर ना वज़ु ना खामखा कस्ता उनार दाखिले इज़नार कस्ता दाखिले इज़नार मुशे दिगे इन्हीं चीज़ कस्ता मने माशरे मु कस्ता नापे दस्ता कि मसलन मु कस्ता बड़े स्कूलिंग ख़ुतवज्जो मिदी लेकिन मो बड़ी शख्सियत साजी कस्ता बड़ी ज़हनियत साजी कस्ता बड़ी कस्ता तवज्जो ना मिदी मो बड़ी ज़िना मुझे क्या रहा اولتا ازمو کسته ایتر جورش نه کی مثلا کسته اونا بیش نه توخ کنه سپشت مسئله بگشته که یار ما کدام مسئله بزن د دیست ازمو کسته کدام کسته اوزار است نه خو ساینس تکنولوژی اردوش اوزار یک د دیست است فن تو اوزار تو مکانیکی ان د دیست است اوزار است این مسائل است بر حل کو بر این مسائل حل کو از ریزگی کسته که اونا تو سپشت زیبه لیکار تو این مسائل حل تو یک آدم است که تو مسئله حل منی بازو کسته شخصیت چم ترجمه میشه ام دختر ام بچه کسته باز او کسته اونا دختر بچه که کټه میشن اونا نه صرف دست پشتی روزگار نمیگشتن اونا کسته دست پشتی خودون چی بوج مسئله جور نمیشه برای معاشره بلکه اونا خودون چی کسته مسائل دیگر حل نه اونا خودون چی مسئله جور نمیشه بلکه اونا خودون مسائل دیگر حل نه اینی چیز کسته از منی نظام تعلیم از مو کسته از منی معاشره از مو عنوان یک کلچر کسته بالکل از اول گم است و فیلیر از ما کسته اینم جسته که ما می پیغام رساندن تنیستم دیگه ما آدم زیلی از کسته بسیار خود خورچیدن که اینی سپریت کسته اینی جذبه یه گورنگ کسته مو نتنیسته که پارتی رواج کنی الان که ما کسته از کئی کسته بلاگ لکاین اون زمانه یک تازه گوگل کسته هم عادت دیگه این مطلب کسته کی گوگل گروپس بود از زمان کسته کی بیخی بلاگش نبودم بعد کی د بلاگ شمادت یال که کرده دوری سوشل میڈیا که مو میقز موگی لیم قز لکایی که دیم قز موگی مثلا کانتریبیوشن از مو تقریبا دمن ایزی حساب کنو که مو گو تبدیلی ورده نتنیسته منی ذهنی طاقت است شاید طریقه گفتار از مو شاید طریقه از اینکه دیلیوری از مو کسته برای مردم دلچسب نیست یا شاید مو کسته شاید سمجاو کردن نمیتونی اینجور کسته مطلب ما شما را انکریج منم که خودون چم کسته بور نیر کسته بخوانید ما یک دفعه دیگه کسته شما را نشون میدم برای دوستا کسته تاکه گوگل بهترین شما خود بله تایتل چی رفته خود بخوان واقعی قابل خواندنی است تر سرسرکی نیه مطلب توتال یک نیم صفحه بیله دمنیزو کسته
بزمنیزی کسته منیزی اضافهش کسته ایرمگه که مطلب خو چی مثلا کسته دینوان یک مثالم میدن مثلا کسته تشریح منه خو مطلب مو طرفی چیرنگه طالب علما کسته مطلب مو تو مطلب مگه دینوانی مثال مو مثلا اوتر بچار تو منی کیونا کسته فر مثال دمنی های اسکول کسته ممبری روباتیکس کسته دینوان مثال کسته منده باشه یا اونایی که مثلا کسته د فالتو وقت کسته کارآمد اوزار جور نه کارآمد گیجیتس جور نمی کامپیوترز والا کسته ایپ میب کسته وغیره کسته جور منن برای چیزه کسته دیگه اگر مطلب شما در رستورانت هست اونا کسته میتونه در قراری با پارتی MIT کسته جور شنه بعد از بعد مگه مطلب که او آدمایی که در مطلب منیزی ادمیشن کمیټیز نه کسته میشنه مگه اونا کسته سپشتی چیرنگ آدم تونه سپشت زی تونه که او آدمایی که اینونترز یا موجدای صبح هستند اونایی که مطلب اوتر لیدرها هستند که مثلا کسته اونا برای کټه طرفی کټه سولوشن کسته توغونن برای نزی که مطلب کسته دنیا که برای طرف دنیا کسته و اوتر رستورانتار تونه که نام هستند کسته دمنی اسکول خو قد زندگی خواردوش کسته که انتر بیلنس اشتباه تنه چرا خود خبری بعض اوقات اگر تو فر مثال خالی طرف خانده موری مطلب تو زندگی از خود زیاد تو موری مثلا کسته زیاد تو موری که مثلا تو خوار داره بیرار داره زن داره یا شوهر داره یا فر مثال کسته اولاد داره تو اگر این لایف و ورک بیلنس خور تو اشته نمیتونی خود تو مطلب کامیاب نمیتونی که مطلب کنتریبیوشن کسته داشته باشی بازم زو خاطر کسته مگه اینی چیزام کسته بریزنا کسته اهم مطلب یک چند کاراکترز است که بریزنا کسته بسیار اهم دمانی چیزا کسته خب باز مگه کیسته باز یک نصیحت دیگر هم باز مونه دیگه وش مطلب ضرر نیه که مطلب من ایزی چیزا کنه اون مطلب مشورهشی است که مثلا اگر فر مثال شما برای MIT هم آدن اپلای کردن فر مثال شما رو ریجکت کردن این ترش نیه که مطلب شما مطلق سازینی که شما یک فیلیر هستن من دنیا کسته ناکام انسان هستن نه مطلب در دنیا یک بلوگ یونیورسیتی دیگه است یک بلوگ فیلد های دیگه است یک بلوگ اپورتونیتی دیگه است شما دیگه جایم کسته خود آزماو میتونین ایتنی که مطلب تو در یک دن امتحان ناکام شدی در گوجه داخلی تو نشد دزی نشد مطلب تو یک ناکام انسان هستی تو علاوه ازم کسته تو یک بلوگ جای دیگه کسته کامیابی کسته تو حاصل میتونی به هر حال مطلب ما نمیخوایم ویدیو کسته دور دراز کنم شمور فالتو کسته همی گبر کسته ریپیت کرده برم دوباره کسته گپ خورم که او آدمایی که شما دمنی دنیای ساینس کسته وش کردن کامیاب آدمایی که بودن دمنی چیزا کسته تمامی از نه کسته د کټ کټ یونیورسیتی نه رفته یقین کن د چیزا نه رفته عالم مقصد ویدیو از ما بود که مطلب شما باید دنزی کټ کټ یونیورسیتی برین اگر شما انجینر رفتین مطلب مو کسته ناکام نه یا مثلا ما خالی دنوان زیبدن که مثلا یک خوب گپ زدت مطلب کسته که مگیار مو چیز میخوای مو چیرنگ آدمار کسته میخوای و برای زو کسته یک ماحول جور نه بزون مو تر آدمار هی کسته برو بدر شه کسته ملک شرکسته پیش مو برمنی دنیا کسته یک جای کسته میرسنه بزو لازمی نیه و آدم زی ملکی پیدا شنو آدم میتن د گوک سر دنیا پیدا شن برز یک ماحول جور نه اونا کسته بای دمنی ازی کسته بزم زو خاطر خو ملک کسته دوباره خود خور کسته ما دوهرامونم کسته ریپیت نمو گفتید نه نمبر 1 است دمنی دنیا خب در نظر از ما کسته ما ویدیو خمنج بندم چرکی سرشام شده اینج بارش کرد مچر کسته زیاد شده درو مچر مر خیده رایه دیگه دوباره پیغام خمیر میگم که مطلب یک جایی که مطلب مو ناکام است مو کسته صرف درباره نظریات و درباره چیزا خمو گپ میزنی درباره خواندو درباره گریدز و درباره زو چیزا خمو گپ میزنی لیکن یک چیز که مطلب مو ناکام منده او است که مطلب او شخصیت او ذهنیت او طرف ازی که مطلب تو دنیا را قد کدام نگاه تو منی اونزو چیز که است زغول که است مو گم است که مطلب گرد بر تو پر از اوزار خاص طور پر د دور از مو کسی گفتن میتونه که د دیست زو گو اوزار نه د دیست از مو پر از اوزار و دنیا پر از مسئله دیگه این چی است و آدمایی که از پشت ازی میگشتن که یار ما کدام مسئله را حل میتونم اونو تر رکست مو از منی معاشره از مو کست بسیار کم است و اونو تر تربیت ترم کست منی معاشره از مو کست فقدان است مو کست
بابگو کست بچای خور کست زیالا نتنستن ایکگو کست دختروی خور کست زیالا در میدان زیالا در تربیت کدوش ما نمیگم ایتر نداره نه واقعا مو داره هم ایترم نیسته که مو زیروی توتال نه اوتر آدم داره لیکن مو تر ماحول جور نتنسته یعنی مطلب مو حسی کلچر حسی ثقافت کسته جور نتنسته امیدم که مثلا کسته می یک پیغام باشه برای کو دوستا کسته کامیاب مطلب دوستا کسته زی کو چیز یاد گرفته باشه و مطلب دوباره امزی جذبه که ما در گپ شمیسنم یعنی حسی شخصی دیسی ذهنیتی که ما در گپ شمیسنم دوباره زی کسته شما کم غور فکر کسته کانین در زی کو چیز یادم گرفته باشین. تشکر.